نمیشه بتونی اینقدر بیادب باشی. میگفتی خیلی چیزا ازم یاد گرفتی. این بیادبی ها من بهت یاد دادم. سلام خاله. علیک سلام. امیر پسرم، تو دوست علی هستی. چیزی که میخوام بهت بگم و نباید بگم، ولی چی کار کنم؟ مجبورم. تو و علی از بچگی با هم دیگه دوستین. خودش نمیتونه اینو بهت بگه. بله درسته خاله جون، بفرمایین چی شده؟ پسرم، مهمون حبیب خداست، ولی حتما اینم شنیدی که اگه مهمون بیشتر از 3 روز و 3 شب بمونه دیگه مهمون نیست، بلکه میشه سربار. بله. نمیدونم پسرم، برای چی درستو ول کردی و اومدی اینجا؟ اوضاع تو که میبینم فقط دلم برات میسوزه عزیزم. خودت فهمیدی به خاطر تو درس علیم تحت تاثیر قرار گرفته. اینجا اتاق اونه که تو این چند روز توش نشستی. بعدم غذا، چای، شستن لباسا، خدمتکارمونم دیگه خسته شده نمیتونه. امیدوارم از حرفم ناراحت نشده باشی. نه خاله، اصلا نگران نباشین. شرمنده، اشتباه از من بوده. اصلا متوجه نشدم به خاطر من شما انقدر اذیت شدین. ببخشین، من دیگه میرم. نه پسرم، اگه یه چیزی بهت بگم ناراحت نمیشی؟ نه بگین. ببین پسرم، باید درآمدم داشته باشی. آدم دستش باز باشه خیلی بهتره. خودت هم خیلی خوب میدونی چقدر گرونی شده. 1000 تا خرج هست. آدم زندگی خودش هم به بدبختی میگذرونه. پسرم، خیلی نمیشه بار مهمونو به دوش کشید. البته اگه بخوای میتونی تو این خونه به عنوان مستاجر زندگی کنی. من برم آشپزخونه یه سر به خورش بزنم. कोई चा